بسم الله الرحمن الرحیم. باز هم درس ما را از برنامه اکسل آغاز میکنیم. با درس گذشته ما شما مینوی ریویو را ختم کرده بودیم و حال میریم درس ما را از قسمت مینوی ریویو آغاز میکنیم. در قسمت مینوی ریویو اولین آپشن که شما با او روبرو میشین اولت آپشن چیست؟ آپشن رونمار هستند. رونمار وظیفه است فعلا میبینید که صفحه یا ورکشیت اکسل ما شما کاملا چیست؟ به شکل قرار داره که یعنی کاملا به شکل قرار داره که مثل یک صفحه یا یک ورکشیت وارد دیده میشه. اما در حقیقت در درس قبلی هم گفتم که در روی یک صفحه ورکشیت ما شما امکان داره که چندین صفحات چی وجود داشته باشه، چندین صفحات فول قرار داشته باشه. مثلا فعلا اما حال به شکل عادی به شکل یک صفحه معلوم میشه. زمان که ما شما نرمال میگیم یا میریم به قسمت پرینت پریویو میریم، میبینیم که در قسمت پرینت پریویو و اینجا که فقط چیست یک صفحه وجود داره. گفته we didn't find anything to pin یعنی چیزی نیست با پن کردن. اونجا مش چیزی بنوش نکنیم وقت پن کردن. ایره میبینیم که برای رفتن به قسمت پرینت پریویو ما شما در صفحه ما را به شکل نرمال میشه یا به شکل نرمال تنظیم میشه که و ما شما مثلا قسمت A تا قسمت A یک صفحه جدا کرده که به یک صفحه A4 است. بعد به این ترتیب در مابین I و G در مابین کلم I و G میشه خط میفته، یعنی یک صفحه جدا میشه. بعد از قسمت کلم G تا قسمت کلم R دیگه صفحه جدا میشه. بعد از قسمت کلم S تا اوتر دیگه صفحه. یعنی چیکار میشه؟ نرمال شما نشون میده که در روی صفحه اکسل ما شما به شکل عادی چی است؟ یک صفحه دیده میشه. اما در حقیقت چی است؟ در روی صفحه اکسل ما چندین صفحه فول قدر که توسط همین نقطه میخواد چی میشه جدا شدن. بعد به قسمت پیج بریک چی وظیفه داره؟ زمانی که مثلا ما یک گزارش نشر کردیم، مثلا در مورد شهر چی، در مورد شهر کابل ما یک گزارش تهیه کردیم. در گزارش در مورد شهر کابل تهیه کردیم، مثلا ما گزارش ما وسعت میبخشم، مثلا میگم به این ترتیب باشه یا به این قسمت باشه. به این قسمت باشه و زمان که من پیج بریک پریویو میگم و این صفحه ما هم وسعت میتونم مثلا به چی ترتیب میگم این صفحه هم زیاد شوه به این ترتیب. و بعد از او هم این قسمت هم ما پایین به طرف پایین تنظیمش میکنیم. از طرف پایین هم چی میکنیم؟ ما تنظیم میکنیم که یعنی صفحه ما را بزرگ میسازیم. خب صفحه ما را بزرگ میسازیم به این ترتیب. خب و غیر هر قدر که ما شما صفحه ما رو بزرگ بسازیم امکانش هست. میبینید که فعلا صفحات ما شما پیچ بریک کردیم، صفحه ما شما قطع کردیم که به ما شما نشان داده میشه به نحوی که خب فعلا به ما شما نشان داده میشه. مثلا صفحه 10 اینجا هست، در پایین صفحه 10 چی وجود داره؟ خب به این ترتیب ما انجام بدیم. اینجا چی است؟ صفحه اول است. و بعد زمان که ما شما کنسل ماوس ما را پایین داریم، میبینیم که در پایین صفحه اول چی است؟ در پایین صفحه اول صفحه 2 و در پایین صفحه 2 چی است؟ متوجه هستین که صفحه چند؟ صفحه 3. و زمان که ما شما به طرف بالا میریم باز هم با طرف بالا میرویم، میبینید که بعد صفحه 4 است. و باز در طرف پایین زمان که در پایین صفحه 4 چند است؟ در پایین صفحه 4 صفحه 5 وجود داره. در پایین صفحه 5 صفحه چند؟ صفحه 6. بالاخره به این ترتیب باز هم صفحه ما را تنظیم که به طرف بالا صفحه 7 است. در پایین صفحه 7 صفحه 8 صفحه 9 یعنی به شکل چی ترتیب شده باشیم؟ با شکل افقی و چی ترتیب شده است؟ به شکل عمودی ببخشید. به شکل عمودی چی است؟ صفحات ترتیب شده است که صفحه اول است، در پایین صفحه اول صفحه 2 3 4 3 بعد باز 4 است با 5 6 بعد با قسمت صفحه 7 8 9 بالاخره با 10 11 12 و غیره. و اگر بخواید که مثلا یک صفحه هایتان به شکل افقی هم ترتیب کنین که مثلا اینجا صفحه اول است میگین در پشت چی باشه؟ صفحه 2 باشه. قسم به ترتیب گذاشته میگین در پشت صفحه 2 صفحه 3 یعنی به ترتیب باشه. او را هم شما قانون خوانده بود که در منوی پیشنهاد میرفتیم با استفاده از قسمت پیج لی‌آوت میفتیم پیج ست اپ. در پیج ست اپ میمدیم به قسمت شیت که ما قبلا خواندیم و اوفر دندان تک میکردیم. بعد باز اوکی میکردیم. میبینید که صفحات چه صفحات قسم در بچیم، مثلا صفحه اول بعد صفحه 2 بعد صفحه 3 صفحه 4 باز به مو ترتیب در پایینش صفحه 4 صفحه 5 میایه به ترتیب صفحه 5 صفحه 6 صفحه 7 صفحه 8 به اون ترتیب به شما صفحه 8 19 و غیره تنظیم میشه. یعنی چیست؟ این تنظیمات صفحه است که به خاطر تنظیمات صفحه استفاده میشه. دلتون که مثلا به شکل افقی میخواین صفحتون زیر به زیر باشه یا به شکل عمودی یا روبرو باشه. و بعدا باز در قسمت صفحه تون نورمال میکنین. قسمت منوی ویو هستی درس ما نورمال صفحه را پس تنظیم میکنین. بعد چی است؟ گفته پیج لی‌آوت. پیج لی‌آوت وظیفه‌اش چیه؟ زمان ما شما پیج لی‌آوت تک میکنیم به ما شما به این ترتیب صفحه را تنظیم میکنه. خب نورمال میگیم صفحه ما را دیلیت. خب و به این قسمت میریم. خب قسمت پیج مثلا یک متن نوشته میکنم.
یک متن نوشته میکنیم این قسمت پیش لی‌اوت. در قسمت پیش لی‌اوت زمان که ما شما ببینید که به این ترتیب صفحه یعنی تنظیمات صفحه یا شکل صفحه به ما شما رو ظاهر میکنه که مابین صفحه اکسل یا ورکشیت اکسل وجود داره، داخلش یک متن وجود داره، به طرف بالایش چیست کالم هاست به ای بی سی و به طرف چپش هم یک دوستی است رو هاست و به طرف بالا هم چیست خطکش است، به طرف چپ هم خطکش وجود داره. ما شما شکل سکه ما نشون میده پیش لی‌اوت. و بعد از پیش لی‌اوت نورمال پس انتخاب میکنیم می به قسمت کاستوم. کاستوم چی وجود داره؟ فرضاً ما یک تحقیق انجام دادیم مثلا درباره شهر کابل، مثلا ما یک تحقیق نشان دادیم درباره شهر کابل، مثلا ما یک تحقیق اجرا کردیم درباره شهر کابل و ایره خب مثلا درباره هر موضوع شکست ما یک تحقیق انجام دادیم. فرض کنید یک قسمت کار ما یک قسمت عملیات ما اجرا کردیم و بعدا ما میخوایم مثلا یک قسمت دیگه یک صفحه دیگه یا یک قسمت دیگه ورکشیت اجرا بکنم. اول کنترل امرای خب کنترل فشار میگین امرای رو کی انتخاب میکنین، بعد فشار میگیرین اتومات شما رو به کجا میرسونه؟ به قسمت کجا؟ به قسمت آخرین کالم صفحه میرسونه. اگر به این قسمت حالا ما فعلا در کجا قرار داریم متوجه به کنسل ماوس بشین. کنسل ماوس چقدر آستا حرکت میکنه، یعنی ما در آخرین قسمت صفحه ما قرار داریم. در این قسمت فرضاً من نوشته میکنم مثلا اینجا گزارش من توتال یا جمع بندی میکنم و مثلا بعض موضوع به من کار است که باید از قسمت اول گزارشم که در قسمت بالا ترتیب کرده بودم باید اوجه انتخاب کنم در این قسمت بیارم. اگر من کنسل ماوس ما یک کنه به این ترتیب اگر من انتقال حرکت بدم تا که من به قسمت اول میرسم بسیار چیز وقت گیر است، یعنی من وقت زیاد من در بر میگیرم. چطور میتونم که باز این فرصت بتونم از گزارش قبلی استفاده کنم؟ باز هم کنترل فشار میگیریم به قسمت اولی ما برگردیم. کنترل کت روی که رو خب کنترل فشار میگیریم امرای کروکی که به قسمت اولی پس ما برگردیم. خب فرضاً به این قسمت ما کار داره این انتخاب میکنیم می به قسمت کاستوم ویو. به قسمت کاستوم ویو میگیم برش چی میگیم؟ برش اد میگیم. زمان که اد گفتیم برش مثلا با یک نام مثلا به نام ریپورت، به نام ریپورت میره سیو میکنم، به نام ریپورت سیو میکنم. بعدش چی میگم؟ اوکی میگم. و حالا مثلا خب کنترل فشار میگیریم امرای روکی که ما شما رو به آخرین قسمت گزارش برسونه، یعنی به قسمت توتال رسیدیم. حالا چطور بتونم که همون قسمتی که مثلا من ضرورت دارم اتومات من به اون قسمت به من ظاهر شه و مطالعه بکنم. یعنی فرضاً گزارش تهیه کردیم حالا این قسمت رو میخوایم که از قسمت اولی گزارشم چیز مطالعه کنم و چیزی اینجا درک کنم. چطور میتونم؟ کاستوم ویو میرم و برش چی میگم به نام ریپورت بود شو میگم اتومات میشه به من همون قسمت گزارش ما که دوری کارو به من ظاهر میکنه که میشه من استفاده کنم. یعنی اگر ما این کار بدون از یک شرکت انجام ندیم، اگر این کار ما توسط از این اسکرولر ما را پایین بالا بریم تا حرکت کنه آهسته آهسته بسیار وقت زیاد در بر میگیره، به خاطر باز کار چیست کار خسته کنه هست. و باز هم صفحه ما رو نرمال انتخاب میکنیم بریم به قسمت کجا؟ به قسمت گرید لاینز. فرضاً ما یک گزارش مثلا تهیه کردیم. خب گزارش ما وسعت میبخشم یا افزایش میشه به این ترتیب. میرم به قسمت پیش لی‌اوت. زمان که پیش لی‌اوت میرم یعنی قسمت تنظیم صفحه متوجه بشین به این قسمت گفته رولر وظیفه‌ش چیه؟ رولر وظیفه‌ش است یعنی علامه خطکش که در طرف یک دوستی کالم ها و به طرف بالای ای بی سی یا کالم ها وجود داره. اگر بخوایم اینمی خطکش نباشه پس زمان که من خطکش غیر فعال بسازم میبینید چی میشه؟ خطکش ها از بین میره. اگر پس فعال کنم پس خطکش چی میشه؟ ایجاد میشه. و بعد از چی داریم ما گیدلاینز وظیفه‌ش است که وظیفه گیدلاینز است که مثلا اگر من غیر فعال کنم متوجه چی میشه؟ صفحه اکسل ما شما گیدلاینز از بین میره. اگر فعال بسازیم پس چی میشه؟ گیدلاینز یا مو چارچوب بندی بوج میگه. بعدا میبینی که هر قسمت کالم ما به حرف بزرگ بی سی نام گذاشته عنوان بندی شده و هر روی ما شما به اساس یک دوستی عنوان بندی شده. اگر بخوایم این عنوانای یک دوستی و ای بی سی کالم ها دیگه نباشه هدینگ غیر فعال میسازیم چی شد؟ از بین رفت. اگر خواستیم باشه پس اینا فعال میسازیم هدینگ پس دوباره ایجاد میشن. و بعد قسمت فرمولا بار بعد مثلا من یک قسمت نوشته میکنم مثلا میگم 400 انتر میکنیم 400 جمع 890 میگم انتر. خب به این قسمت نوشته میکنم برش میگم مساوی اینی خانه جمع شوه. امر کدام خانه؟ امر این خانه چی شوه؟ جمع شوه. انتر. به مشموچن میگه 400 جمع 80 480 شده. و زمان که من بالای مجموع 480 کنسل ماوس میگذارم اتومات در قسمت فرمولا بار به من نشون میده میگه که بی 11 یعنی کالم بی متوجه کالم بی قرار داریم. روی چندم؟ روی 11. فعلا 400 در کدام روز؟ در روی 11 است. در رو قرار داره نی؟ در رو. و باقچی با خب باز 480 این باجی جمع شده با کالم بی روی 12 که در روی 12 کدام قرار داره؟ روی 12 چند است؟ 80.
میگه دو با هم دیگه جمع شدن چند تا حاصلشون 480. این در قسمت فرمول بار به شما چی میکنه فرمول ظاهر میکنه، اما میخوان دیگه فرمول بار به شما نشان داده نشه، پس فرمول چی میکنیم غیر فعال میسازیم دیگه، فرمول بار به شما نشان داده نمیشه، نه فرمول نشان میشه نه هم قسمت فرمول بار. خب و زمان که اگر من رولر فعال است، اگر من رولرم غیر فعال بسازم، گدلاینم غیر فعال بسازم، هیدینگم غیر فعال بسازم، فرمول بار فعال بود بعد غیر فعال بسازم میشه، حالا چی میشه صفحه اکسل با شما کاملا، خب رولرم غیر فعال بسازم صفحه اکسل کاملا شکل چی میگیره، کاملا شکل ورد میگیره، این اصلا معلوم نمیشه که صفحه اکسل یا صفحه ورد است. اگر پس مینوهای که ما بود استفاده با شما فعال بسازیم، گدلاین، رولر، فرمولا، هیدینگ پس ورد میشه، صفحه ما مثل صفحه اکسل ورد میشه. بعد از قسمت چی است زوم وظیفه چی است که از ناش پیدا زوم چی میکنه، زوم خرد و بزرگ میسازه با شما، خرد و بزرگ. مثلا نوشتیم وره میخوایم نزدیک برم سلکت میکنم، اندازش زوم میگم، اندازه متفاوت است، 200% میخوای 100%، 75 میگم نه 75 باشه، اوکی میکنم 75%، میبینی کوچک شد. پس قسمت زوم میرم میگم نه چی باشه 200% باشه، اندازش 200% تک میکنم، بعد برش اوکی میگم، اتومات چی میشه به ما شما پیش میاد. این کار میشه با شما با استفاده از مینوی هوم که اینجا اندازه هاش مثلا میگه که آیا چند باشه انجام بدیم، مثلا فعلا ما چند است 200% من 200% انتخاب کردم با استفاده از اون، اما زمان که میرم ما با استفاده از این قسمت مینوی هوم اگر چند بگویم 24 میبینی که والی هم بزرگ شد، مگم چی است کاملا گفته احمد نی EHM کاملا شد به شکل نامنظم که اصلا فهمیده نمیشه که این گزارش چی هست، این به اون ترتیب خیلی بهتری است که باید ما شما خرد و بزرگ متن ما را با استفاده از چی انجام بدیم، با استفاده اگر از زوم کار کنیم بهتر است و شکل استانداردش هم چند است 100% می باشه. اگر کدام اندازه دیگه که مثلا شما خودتان خواستین انجام بدین پس میشه کاستوم گفته اندازه دلخواه خودتان چقدر است، مثلا میگم اندازه دلخواه ما چند است 10 انتر میگیم برش میبینید چقدر کوچک شده، این دیگه قسمت بسیار کوچک وجود داره، یعنی کاستوم اندازه دلخواهتون میشه تنظیم بکنم. باز هم زوم داریم و گفته فیت اسلکشن چی وظیفه داره، اما قسمتی که مثلا شما انتخاب میکنین مثلا میگم تمام متن من اندازش این خب مثلا ما چی کار میکنم میرم به قسمت کجا، به قسمت خب من میگم حالا خب بسیار کوچک از گذاشت میگم این قسمتی که ما انتخاب کردیم امی میخوایم که زوم شه بر من چقدر زوم شه، مثلا میگم 200% زوم شه کجایش فیت اسلکشن اما قسمتی که من انتخاب کردیم اوکی میکنم، فقط چی میشه اما قسمتی که انتخاب کردم قسمت بزرگ میشه دیگه قسمتش بزرگ نمیشه. و باز هم 100% هم اندازه استانداردش است، استاندارد تنظیم میکنم. زوم تو سلکشن هم قسمتی که شما انتخاب کردیم که قبلا ما کار کردیم شده این قسمت فیت سلکشن هم میگه، پس باز هم قسمتی که ما انتخاب کردیم به ما شما فقط تنظیم میکنم، خورد یا کلان تنظیمش میکنم. خب بعد از این ما شما چی داریم، بعدا من کنترل ان میکنم چند تا صفحه، کنترل ان یک صفحه بر ایجاد میشه، یک صفحه جدید، فرض کنید این یک چیز نوشته میکنم مثلا در این ترتیب، کنترل ان دیگه صفحه بر ایجاد میشه. خب کنترل ان دیگه صفحه ایجاد میشه بر من، در صفحه هم فرض کنیم یک گذاشت نوشته کردیم و کنترل ان دیگه صفحه ایجاد میشه، یعنی ما با استفاده از کنترل ان ما چند صفحه انتخاب کردیم یا ایجاد کردیم. زمان که ما بالای لوگوی کنسل ماوس میگذاریم به من میگه چند صفحه دارم، من فیلم ما 4 صفحه 5 صفحه دارم، که صفحه‌ای که باز نشده 5 صفحه کلوز میکنیم. خب ما چند صفحه دارم فعلا، ما 4 صفحه دارم، این صفحات ما تنظیم میکنم. چگونه تنظیم میکنم؟ با استفاده از مینوی ویو گفته ارنج، خب ارنج آل چی وظیفه‌شه؟ ارنج آل وظیفه‌ش است که ارنج آل ما تک میکنیم میگه تالت به شکل تالت تنظیم شده، اوکی میکنیم. تالت به شکل چی میگن؟ شکل تالت میگن. اگر خواستین کنم توی شب کنم صفحه‌تون باز کنین ماکسیمم کلیک میکنین ماکسیمم میشه شما اوپن میشه. و ارنج آل باز هم میگیم نی به شکل چی باشه؟ هورایزونتال تنظیم شه. هورایزونتال تک میکنیم برش صفحات تنظیمش به شکل چی؟ هورایزونتال. ایش میگن هورایزونتال. اگر خواستین کنم توی شب کنم تا صفحه رو ببینین پس چی میگین برش؟ اینا ماکسیمم میکنین با شما صفحه باز میشه. باز هم مینوی ویو میگین نه به ما ارنج آل تنظیم شه به شکل چی؟ به شکل ورتیکال زمان تکنین اوکی میکنین به شما تنظیم میشه به چه ترتیب؟ به ترتیب به شما تنظیم میشه. اگر خواستین کدام صفحه را ببینین پس چی میگین؟ ماکسیمم میکنین شه. و ارنج آل باز هم برش میگین نه کاسک به شکل کاسک تنظیم شه و اوکی میکنین. اینش میشه شکل کاسکت یا شکل لیست میگن. اگر خواستین کدام صفحه تون کلوز کنین چریپو، اگر خواستین ماکسیمم مینیمم و غیره میفهمین موضوع. باز هم به قسمت ارنج آل میم برش چی میگیم؟ میگه ویندوز آف اکتیو ورکبوک. چی مونه؟ یعنی همون صفحه که بر ما فعال است یا اکتیو است همون رو به ما باز کن. اوکی میکنیم. همون صفحه چی؟ صفحه که شما کار دارین یا فعال است همون به شما چی میگه؟ باز میکنه. و باز هم این قسمت اگر شما فعلا 4 صفحه دارین کلیک میکنیم
ما کلیک میکنیم میگیم نه دیگه یا پاک شون یا خلاص شون دیگه از این 4 صفحات که ما باز کردیم. کلوز آل ویندوز تک میکنین تمام شما میشه زمان بسته میکنه و دیگه ما شما چی میکنین دیگه ما شما صفحات نمیبینیم. کلوز آل ویندوز تمامش چی میشه شما بسته میشه. و بعد از اون ما خب نیو ویندو نیو ویندو چی وظیفه داره؟ نیو ویندو وظیفه‌ش است که بشین که من صفحات کلوز کنم. کلوز آل ویندوز تمام صفحات چی میشه؟ تمام صفحات بسته میشه که تمام صفحات چی میشه؟ بسته میشه با استفاده از چی است؟ کلوز آل ویندوز. کلوز آل ویندوز تک میکنین تمام صفحات چی میشه؟ تمام صفحات به شما بسته میشه. خب بعد از اون ما چی میگیم؟ میگیم کانسل. تمام صفحات چی میشه؟ یکی پای دیگه چی صفحات بسته میشه. فقط یک صفحه ما شما متوجه هستین؟ فقط چی؟ فقط 2 صفحه باقی مونده که یکی دیگه هم چی میشه؟ پاک میشه. باز هم برش چی میگیم؟ کلوز آل ویندوز. کلوز آل ویندوز تک میکنیم بعد برش دون سیف میگیم. باز هم دون سیف تمام صفحات چی شد؟ تمام صفحات با ما شما بسته شد. باز هم اگر دوباره اکسل ما را باز بسازیم به ادامه درس. خب به ادامه درس ما صفحه اکسل را باز ساختیم. حالا ما میبینیم که مثلا من یک گزارش نوشته میکنم مثلا درباره چی باشه. خب من یک گزارش نوشته میکنم فرضاً درباره شهر کجا باشه، از شهر مزار فرض کنیم که ما یک احصایه‌گیری انجام دادیم یک گزارش تهیه کردیم و این گزارش من خب من وسط میبخشم به این ترتیب و قسم فعلا میبینی که من چند یک شیت دارم فقط یک شیت بعدم چی شیتی وان دیگه در زمان که کانسل ماوس من بالای لوگوی اکسل هم میگذارم فقط چی میگم تو یک صفحه داری. زمان که بخوایم از یک کپی داشته باشیم بخاطر که ممکنه بعضی وقت کار میشه که مثلا یک صفحه پیشن خراب میشه حداقل کپی دیگه پیشن باشه که ادامه کارتون رو شروع کنیم. پس این قسمت ویو میگم از این صفحه چی کو یک کپی بگی چگونه کپی میگیریم. نیو ویندو را تک میکنیم اتومات چی میشه ما یک کپی میگیره. حالا متوجه بشین در این قسمت کانسل ماوس میگم چند صفحه دارم؟ 2 صفحه دارم. این یک صفحه این هم 2 صفحه دارم. و بعد از این درس دیگه شما که است و قسمت خب اگر خواستین یک شب پاک کنین میشه که چی کنین؟ یک شب پاک میکنین فقط یک شب باقی باشه به شما. خب بعدا فریز 5 درس دارن. در فریز 5 وظیفه‌اش چی است؟ فریز 5 وظیفه‌اش چی است؟ به طور مثال من این قسمت نوشته میکنم مثلا میگم نیم نوشته میکنم نیم است مثلا نوشته میکنم نیم. خب نیم نوشته میکنم مثلا تا این قسمت نیم است مثلا تا قسمت مثلا دوی قسمت نیم هست نیم است مثلا نام است مثلا احمد است. این قسمت چی باشه؟ قسمت نیم است مثلا نیم چیست؟ مثلا نیم احمد است به ترتیب. و بعدا مثلا در این قسمت هم داریم کلاس. اینجا باشه کلاس یا اسم باشه کلاس مثلا باشن کلاس بی یا کلاس ای باشه. ایره هم گسترش میدیم که زیاد شوه. به طور مثال اینجا هم است کلاس مربوط کلاس میشه و اینجا هم مثلا باشه فاکولتیش باشه مثلا در مربوط کدام فاکولته میشه. مثلا نوشته میکنیم مربوط کدام فاکولته است اکانومی باشه مربوط فاکولته یا دانشکده اقتصاد باشه مثلا اکانومیک. ایره هم تنظیم میکنیم مثلا چقدر به ترتیب باشه. و بعدا این قسمت هم باشه مثلا دپارتمنت باشه